قرائت شاهاثر علامه باباجان غفورов تاجیکان، تاریخ قدیمترین قدیم عصر میانه و دوره نو، گفتاری 81. اثر تاجیکان شعله‌ای بود که به صحیفه‌های تاریک و فراموش گشته تاریخ ملت تاجیک روشنی انداخته، پدیده‌های خودشناسی و افتخار ملی را تکمیل داد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. خلق تاجیک در دولت تیمور و تیموریان. در سال 1361 خان مغولستان تغلق تیمور سمرقند و شهر کیش را اشغال کرد. تیمور در این وقت به طرف استیلاکاران گذشته خدمت تغلق تیمور را قبول نمود و با کمک او حاکم کیش گردید. اما تیمور در خدمت خان مغولستان بسیار دوام نکرد. وی با حاکم بلخ امیر حسین که با تغلق تیمور مناسبت دشمنانه داشت سازش کرده به حامی اوله خود خیانت نمود. امیر حسین و تیمور به مقابل تغلق تیمور سر برداشتند، ولی در جنگ شکست خورده مجبور گردیدند که آسیای میانه را گذاشته به سیستان گریزند. تیمور در سیستان هنگام یکی از ماجراهای حربی خود از دست و پای راستش زخمدار گردیده تا آخر عمر لنگ شد. بعد از این وی را با عنوان تیموری لنگ نیز یاد کردند. در سال 1364 امیر حسین و تیمور موفق شدند که ماوراءالنهر را از تحت تصرف خان مغولستان بیرون آورده حکمرانی خود را در آنجا برقرار نمایند. خلق هر دو امیر را، خصوصا حسین را که به ظالمی نام برآورده بود، بد میدید. حسین هنگام شنیدن عرض و خواهش مردم سمرقند در دست ششپر آهنی را داشته می ایستاد. اکثر وقت او به جای جواب به دادخواه در افتاده او را بیرحمانه با ششپر میزد. دیری نگذشته پسر و وارث تغلق تیمور الیاس خواجه به مقصد دوباره غصب کردن ماوراءالنهر بر ضد حسین و تیمور لشکر کشید. در سال 1365 امیر حسین و تیمور عسکر جمع نموده در ساحل دریای چیرچیق به قوه‌های حربی دشمن روبرو شدند. محاربه‌ای که در آنجا روی داد با نام جنگ گیلی مشهور است، زیرا در وقتی زد و خورد چنان باران سیل می‌بارید که اسب‌ها در گل و لای لغزیده می‌افتادند. در این محاربه تیمور و حسین کاملا تار و مار گردیدند. آنها سمرقند و شهر سبز را به حال خود گذاشته خودها را به آن طرف دریای امو گرفتند و به سوی بلخ فرار نمودند. قشون خان مغول الیاس خواجه راست به شهر سمرقند روان شد. اهالی شهر همه سراسیمه گردیده چکار کردن خود را نمی دانستند، چون که قوه حربی سمرقند نیز با همراهی امیر حسین و تیمور گریخته بود. خلق تاجیک در دولت تیمور و تیموریان. جنبش سربداران. در همین گونه یک وقتی نومیدی و لحظه مرکب مردم زحمتکش تشبث مدافعه شهر را به دست خود گرفتند. هنگامی که اهالی سمرقند به مسجد جامع آمدند، مولانا زاده نام یکی از شاگردان مدرسه به منبر برآمده در حالی که اطراف او را گروهی با شمشیرهای برهنه احاطه کرده بودند چنین عرض کرد: فوجی به حسابی لشکری مغول که برای غارت نمودن مال و اشیای مردم به این مملکت فرو ریخته است به شهر نزدیک می شوند.
حکومتداری ما که با عنوان باج و خراج از هر یک سر نفوس مبلغ زیادی را ستانیده موافق میل خود خرج می نمود، در برابر پدیدار شدن دشمن ما مسلمانان را پرتافته از کافران گریخت و جان خود را خلاص کرد. اکنون مردم سمرقند به عوض جان خود هر اندازه خونبها دهند هم از دشمن رهایی نمی یابند. حالا کیست که می خواهد وظیفه مدافع نمودن اهالی شهر را قبول کرده در حضور بزرگان و مردم عوام این مسئولیت را به عهده بگیرد؟ ما در پیش چنین شخص سری تعظیم فرود آورده به اجرا نمودن وظیفه های خود مشغول خواهیم شد. اعیان و اشراف سمرقند در جواب دعوت مولانا زاده خاموش ماندند. آنگاه مولانا زاده با رضایت همه حاضران وظیفه سرداری مدافعه شهر را به عهده خود گرفت. در خود همین جا 10,000 نفر جوانان مسلح بهر حفظ وطن پیش او سوگند یاد کردند. در تشکیل مدافعه شهر غیر از مولانا زاده باز 2 نفر دیگر مولانا خردک بخارایی و ابوبکر کلوی نداف نیز راهبری نمودند. 3 شب و 3 روز پیشوای شورشگران مولانا زاده دم نگرفته کار کرد. مدافعه را تشکیل کردند و با این مقصد قوه ها را جا به جا گذاشته شهر را به قلعه مستحکم تبدیل دادن لازم بود. در این کار قدری هم تأخیر کردن ممکن نبود، زیرا دشمن تا رفت به شهر نزدیک می آمد. مدافعه شهر خیلی ماهرانه تشکیل کرده شد. در نزدیکی دروازه های شهر دیدبان ها گذاشتند. شهر را به قطعه ها تقسیم کردند و غیر از درآمدگاه کلان کوچه عام دیگر همه دروازه ها را بستند. در 2 طرف این کوچه سنگرهای مستحکم ساخته آدمانی با کمان و تفنگ مسلح را گذاشته. در آخری کوچه عام خودی مولانا زاده با صدها تیراندازان خوب قرار گرفت. به اهالی شهر امر داده شد که خواب نکنند و در قطعه تعیین شده خود هوشیارانه مشغول اجرای وظیفه باشند. خان مغول که از فرار کردن امیر حسین و تیمور واقف بود باوری داشت که شهر تماما بی مدافعه مانده است. بنابراین دسته های پیش جنگ او به سمرقند رسیده بی هیچ یک احتیاط کاری به واسطه خیابان اساسی به درون شهر روان شده. هنگامی که آنها به جای کمین گرفته دسته مولانا زاده رسیدند به مدافع کنندگان شهر اشاره هجوم داده شد. دسته های مدافعین از 3 طرف به اسکران مغول حمله نمودند. مدافع کنندگان شهر از پسی سنگرها استاده مغولها را به زیر باران سنگ گرفتند. آنها نه فقط با دست بلکه با فلخمان نیز دشمن را سنگ باران می کردند. مغولها از کشته و زخمی تلفات کلان داده مجبور شدند عقب نشینند. روز دیگر قشون مغول دوباره به سمرقند هجوم آورد. هرچند مغولها اصولهای تاکتیکی حربی بادیه نشینی خود را چنانچه بر دروغ عقب گریخته ناگهان حمله نمودن را به کار برده باشند هم ولی موفقیت به دست آورده نتوانستند. آنگاه مغولها برای محاصره دوامدار در اطراف شهر موقع گرفتند، لیکن این تدبیر آنها نیز نتیجه نبخشید. پس از چند وقت در اردوگاه بادیه نشینان مغول مرض طاعون اسب پیدا شد و چه نوعی که یکی از مورخان آن دوره خاطر نشان کرده است، مغولها دندانهای خود را حریصانه به هم فشرده مجبور شدند که از محاصرت دست کشند و فقط به غارت اطراف شهر قناعت نموده پس کردند. در سمرقند مبارزه فقیران بر ضد توانگران به عمل آمده عامه زحمتکش از سودخوران منفور و دیگر ظالمان خود نقار گرفتند. این حرکت اهالی سمرقند
در ادبیات تاریخی همچون جنبشی سربداران شهرت یافته است. افاده سربدار قدری پیشتر در سالهای 1336 1337 به مناسبت شورشی که در سبزوار نام محل خراسان به مقابل خانهای مغول و زمینداران کلانی محلی سر زده بود پیدا شده است. این اصطلاح از چنین شعاری شورشیان برخاسته است که گفتند نظر به آن که از ترس هلاک شویم بهتر است سری خود را بدار بینیم. سربدار کلمه مرکب است که از دو کلمه سر و دار با علاوه کردن پیشایندی به ترکیب یافته است. مورخان فیودالی دوره تیمور به کلمه سربدار معنی دارباب را دادند و راهبران حرکت سال 1365 سمرقند را همچون اسیانی یعنی مخالفان حکومت قانونی موجوده تصویر نموده آنها را به همین عنوان یاد کردند. چنانکه مؤلف روضة الصفا میرخواند میگوید گروهی از آنها اهالی سمرقند که زور و توانا و آشوبگر و جنایتکاری گذرا بودند جرأتی گذشتن از حدی مجاز نمودند، حاکمیت را گرفتند و به ستم شروع کردند. او قدری پایینتر از این نوشته های خود علاوه می کند سربداران مرتکب هر گونه رفتاری قبیح گردیدند. میرخواند راجع به آن که رفتاری قبیح سربداران سمرقند در چی ظاهر گردیده است چیزی نمی گوید و فقط با حسن نظر قید می کند که حسین و تیمور رام کردن و با سری اطاعت آوردن آنان را سربداران را امری خیر دانستند. مورخ خواندمیر که برادرزاده و دوام دهنده کار میرخواند می باشد اگرچند خدمت سربداران را در بابت دفع کردن هجوم مغول‌ها به اعتراف نمودن مجبور شده است ولی مثل میرخواند به آنها بهای بهتان‌آمیز می‌دهد. پس از آن که سربداران سمرقند این کاری خیلی مهم را دفع هجوم مغول را با موفقیت انجام دادند برای شراره و فتنه در آمده دست غارت به مال رعیت زدند. مورخ دیگر شرف الدین علی یزدی درباره سربداران سمرقند چنین می‌نویسد: بر سر یک گروه مردم باد غرور و افتخار وزید. آنها به بیرون از حد خود قدم گذاشتن جسارت نموده دستان خونریزی ستم آوری خود را به هر طرف دراز کردند. مؤلف این بهایی به سربداران داده خود را با شعر تقویت می نماید که مضمونش این است: ای بار خدایا مگذار که گدا شخصی معتبر گردد. سربداران منفعت‌های پیشوران و طبقه‌های پایین اهالی شهر را حمایه می‌کردند. بنابراین تمام اقدامات آنها مخالف منفعت‌های اعیان و اشراف سمرقند بودند. وقتی که خبری از محاصره سمرقند دست کشیده عقب نشینی کردن مغول‌ها به گوش تیمور رسید، او فوراً به پیش امیر حسین قاصد فرستاده حقیقت واقعه را به وی خبر داد. امیر حسین و تیمور به زودی همدیگر را ملاقات نموده در این باره مصلحت کردند و قرار دادند که در اشغال سمرقند شتاب نکنند، زیرا آنها ظاهراً از دوچار شدن به مقاومت سختی مدافع کنندگان شهر می ترسیدند. این بود که آنها به مبارزه آشکارای ضد اهالی سمرقند جرأت نکرده تصمیم گرفتند که آنان را با مکر و حیله به دست درآورند. آنها برای به غفلت گذاشتن مدافع کنندگان سمرقند با عنوان راهبری مدافعه شهر نامه نوشته اظهار نمودند که اداره شهر را به او واگذار کرده اند و هیچ یکی از ساکنان آن جزا داده نخواهند شد. آنها این وعده هایشان را با قسم ها تصدیق نموده نامه را با لباس های فاخره و تحفه ها فرستادند و این چنین با همراهی
ایلچی‌های خوشزبان نمایندگانی مخصوص خود را روانه کردند که به شهر داخل شده برای ضبط نمودن سمرقند زمینه حاضر کنند و در این امر از گوناگونی هیئت سربدارها استفاده برند. قوت گرفتن فعالیت جاسوسان امیر حسین و تیمور که گروه‌های دودیله اهالی شهر را به طرف خود می کشیدند، اینچنین نااستوارانه کار بردن قسمت دولتمندی سربداران و آماده سازش بودن اشخاص بانفوذ آنها در بین اهل این جنبش اختلاف به وجود آورد. در اول بهار سال 1366 امیر حسین و تیمور با لشکری خود به سمرقند رسیده پس از قرار گرفتن در آنجا به سربداران مکتوب نوشتند و گفتند ما به شما باوری کلی داریم و با شما بهتر از دیگر حکمرانان رفتار خواهیم کرد. راهبران سربداران به این سخنان مکارانه باور کرده به لشکرگاه امیر حسین روان شدند و همین که به آنجا رسیدند همه دستگیر گردیده کشته شدند. از این میان فقط مولانا زاده با خواهش تیمور خلاصی یافت. به همین طریق جنبش سربداران سمرقند بیرحمانه فرو نشانده شده امیر حسین و تیمور دوباره حکمرانی این شهر گردیدند. جنبش سالهای 1365-1366 ظاهراً نه فقط سمرقند بلکه دهه‌های اطراف را نیز فرا گرفته بوده است. لیکن منبع‌های تاریخی در این باره خیلی کم معلومات دادند. از مورخان آن زمان فقط خاندمیر در این خصوص بعضی مدرک‌ها را آورده است. بعد از آن که امیر حسین سمرقند را اشغال نمود میگوید او دیگر ولایت‌ها نیز خودسری و اطاعت ناپذیری را ترک کردند. معلومات منبع‌های خطی راجع به این جنبش که در تعریفات تاریخ‌نگاران فیودالی آورده شده اند خیلی ناقص و نهایت بدغرضانه می باشد. درباره پروگرام اجتماعی و سیاست راهبران شورش بجز چند اشاره دیگر یگان مدرک موجود نیست. این است که ما از اکثر همان تدبیراتی که آنها در وقت شورش به عمل آورده بودند چیزی نمی‌دانیم. عادتاً در اثرهای عمومی علم تاریخ و حتی در تحقیقات مخصوصی عاید به مسئله مورد بحث جنبش سربداران سمرقند همچون عکس‌العمل اهالی شهر نسبت به خوف هجوم مغول‌ها توصیف یافته است. اگر در واقع همین طور باشد پس گمان به میان می آید که همگی در چند روز بر ضد دشمنی سیرشمار و خیلی کار دیده این طریقه مدافعی مستحکمی را تشکیل کرده توانستن شهریان امری محال است. بنابراین از احتمال دور نیست که در عرفه هجوم مغول‌ها و شاید خیلی پیشتر از این واقعه در شهر تشکیلات پر اقتداری سربداران و قوه‌های با شعار و مقصدهای سربداری برآمد کننده موجود باشد. چنانچه که معلوم است در غرب خراسان سالهای 1337-1381 تقریباً در ظرف نیم عصر دولت سربداران موجودیت خود را نگاه داشت. سالهای 1350-1392 در مازندران و سال 1370 در گیلان دولت سیدها به وجود آمد. جنبش سربداران سمرقند 1365-66 و کرمینه را 1373 نه اینکه در جدایی بلکه در قرینه همه این حرکت ها باید دید که بعضی غایه های معین آنها البته به شکل مخفی در میانه و چاریک سیوم عصر 14 به آسیای میانه نیز نفوذ کردند. دولت سربداران هم مثل دیگر دولت‌های همسایه بر پرینسیپی سلطنتی قرار گرفته بود، اما اساس اجتماعی آن به کلی فرق می‌کرد. حاکمیت دولت‌های سربداری در دست فیودالان خرد بوده، موجودیت این دولت‌ها فقط به پشتیبانی دهقانان و پیشوران
وابستگی داشت. قوه‌های حربی را سربازانی از بین زمینداران کم‌بضاعت و دهقانان آزاد دعوت شده تشکیل می‌دادند. فیادلان و دسته‌های جنگی آنها به این کار جلب کرده نمی‌شدند. نه فقط قشون بلکه اداره آن نیز دموکراتی گردید. هرچند در سر دولت اشرافی سربداری می ایستاد، اما نمودی ظاهری آن تماماً دیگر بود. حاکمان هم لباسی عادی می پوشیدند. تقسیمی برابری غنیمت‌های حربی جاری گردیده برای همه آیندگان غذاخوری عمومی برپا کرده می شد. سال یک بار خانه حاکم برای غارت مردم واگذار می گردید. همه اینها نتیجه به تمایل برابری قنات رادیکال سربداران مطابق شوی اعیان و اشراف بوده در زیر فشار عامه خلق به عمل می آمدند. چنانکه پتروشیفسکی درست قید می کند، دولت سربداری دموکراسی دهقانی نبود و دولت زمینداران خرد بود که تنها به طفیل گذشت‌های مهم به دهقانان موجودیت خود را نگاه داشته می توانست. این گذشت‌ها فقط جهت‌های ظاهری را در بر نمی گرفت. گفتن کافی است که تمام انداز و مجبوریت‌های غیر شرعی عموماً بیکار کرده شدند. زمین‌های فیادلان کلان مورد مصادره قرار گرفتند و محض قسم زیادی همین زمین‌ها به اختیار طبقه اشراف سربداران گذاشتند. ظاهراً وضعیت اهالی شهر نیز قدری بهتر گردید. در نتیجه تدبیرهای با فشار عامه خلق عملی شده، اهالی مهنتکش شهر برای خود شرایط نسبتاً مساعد زیست را مهیا گردانید. ولایت‌هایی که به ترکیب دولت سربداران خراسان داخل می شدند، هم شهرها و هم قشلاقها حقیقتاً هم چون گل شکوفان گردیدند. حتی از چنین یک توصیف مختصری سربداران خراسان، نقشه ها و سیاست آنها تا چی اندازه برای مردمی ماوراء النهر قوه جذب کننده داشتنی این جنبش روشن می شود. از افتش جنبش سربداران در سمرقند ریشه های عمیق خود را داشت. بنابراین تیمور با نجات دادن مولانا زاده احساسی اصلاً برایش بیگانه انسان دوستی را ظاهر نموده، همچون سیاستمداری مکار و دوراندیش کوشش کرد که حسن توجه اهالی شهر را نسبت به خود به وجود آورد، اما این کوشش او برار پیدا نکرد. در آینده هم عامه خلق متصل بر ضد او سر می برداشتند. درباره عنعنه‌های پرقوت جنبش سربداران سمرقند چنین دلیل هم گواهی می دهد که پس از برقرار گردیدن حاکمیت تیمور نیز هر بار که او دورتر سفر کند اهالی سمرقند شورش می برداشتند. در دوام 18 سال 1370 1388 از این قبیل شور و آشوب 9 مرتبه سر زده. سمرقندی ها با وجود آن همه رفتارهای بیرحمانه تیمور مردانوار برای آزادی خود مبارزه می بردند. خلق تاجیک در دولت تیمور و تیموریان. بسری حاکمیت ماوراء النهر آمدن تیمور و فتوحات من بعده او. پس از ضبط شدن سمرقند مناسبت بین امیر حسین و تیمور ویران گردید. تیمور در وقت حکمرانی امیر حسین حاکم شهر سبز و قرشی بوده به مقابل متفق سابق خود به طور مخفی کار می برد. مبارزه مخفیانه تیمور تا درجه رسید که سال 1370 با تحریک او در سمرقند تبدلات به عمل آمده امیر حسین کشته شد و تیمور امیر تمامی ماوراء النهر گردید. از بس که تیمور از اولاد چنگیزخان نبود، پس از به ماوراء النهر صاحب شدن خود هم عنوان خانی را قبول نکرد.
او خود را امیر اعلان نموده به آن لقب کورگانی یعنی داماد را همراه کرد، زیرا وی زنی امیر حسین مقتول را که دختری قزنخان چنگیزی بود به زنی گرفت. تیمور مملکت را با کمک خانهای کاذیب، سویرغاتمیش 1370 1388 و پسری او سلطان محمود خان 1388 1402 اداره می کرد. وی از قبیله های به خود نزدیکی چغتای، خصوصا از برلاسها گواردیایی با اعتماد تشکیل داد. به برلاسها و عموماً به طایفه های چغتایی همه گونه امتیازها بخشید. قوه های حربی که از این طایفه ها تشکیل می شدند به تکیهگاه اساسی حاکمیت تیمور تبدیل می یافتند. سفیر اسپانی گونزالس دی کلاویخا که در سال 1404 به پایتخت دولت تیموری شهر سمرقند آمده بود، در دفتر خاطرات خود چنین نوشته است: چغتایی ها از پادشاه امتیازهای مخصوصی را صاحب شده‌اند. آنها می توانند به هر کجایی که خواهند با رمه و گله خود سفر کنند، از چراگاه و زمینهای زراعتی استفاده نمایند. آنها زمستان و تابستان در هر محلی که مقبولشان آید زندگانی می کنند. آنان آزادند و به پادشاه انداز نمی دهند، چون که در وقتهای لشکرکشی با دعوت او خدمت عسکری را به جا می آورند. تیمور شورش عامه خلق از جمله جنبش خیلی بزرگی سربداران سمرقند را در هم شکسته، سپس به مبارزه ضد فیادلان محلی که میل مستقل شوی داشتند شروع نمود. گروهی با نفوذ اهالی شهر، تاجران و پیشوران سمرقند که در ضعیف شدن اقتدار ملکداران بزرگ و برهم خوردن جنگ و نزاع‌های داخلی زینف بودند، از فعالیت تیمور در امر مرکزیت دادن دولت پشتیبانی می کردند. تیمور به روحانیان بسیار امتیازهای اقتصادی داده آنها را نیز به طرف خود کشید. وی به واسطه تشکیل نمودن لشکرکشی‌های غارتگرانه به کشورهای همسایه و به وجود آوردن امکانیتی به آسانی صاحب ثروت شدن، اشتهای ملکداران خرد فیادالی را که از قدرت او پشتیبانی می کردند برمی‌آورد. خلق تاجیک در دولت تیمور و تیموریان. шумо гуфтори 81-ро аз китоби аллома бобоҷон ғафуров тоҷикон шунидед. абдурашид хоҷамқуловхон, коргардон Шералӣ Нағзалӣ.